درود بر شما. محمد شفیع هستم از مجموعه PLC و در خدمت شما هستیم با توضیحاتی در مورد ماژول ترموکوبل مودباز. خب این ماژولی که شما اینجا میبینید ماژول مک T4 هستش که 4 تا ترموکوبل رو پشتیبانی میکنه. همونطور که میبینید من اینجا اومدم 4 تا ترموکوبل و 4 تا سنسور نوع کار رو اومدم بهش وصل کردم و با استفاده از یه مبدل 485 مقادیرش رو خوندم و اینجا روی نرم افزار مک تولز اومدم نمایش گذاشتم. خب اگر دقت بکنید داره مثلا کانال 1 رو 25 26 26 و 27 4 تا کانال رو داره به من نشون میده. دوستانی که حالا تمایل داشته باشن نرم افزارشون میتونن از سایت PLC1 مک تولز ورژن 1.07 رو میتونن دانلود بکنن و از این نرم افزار و سخت افزار مک T4 که محصول شرکت فرارو هستش میتونن در پروژه های خودشون استفاده کنن. خب این چجوری کار میکنه؟ ببینید شما میتونید تنظیمات مربوط به این در واقع ماژول ترموکوبل رو میتونید از طریق نرم افزار مک تولز بیاین و تغییر بدید. به شما تنظیمات پیش‌فرض رو توی قسمت سیتینگ به شما میده در صورتی که تمایل داشتین نوع ترموکوبل و اینکه پروتکل، بود ریت، استاپ بیت و پریتیش در واقع چه مواردی هستش و شما میتونید آیا اونها رو تغییر بدین یا نه. مشخصاتی رو در اختیار شما قرار میده که شما میتونید کار رو انجام بدید. وقتی شما این مشخصات و اصلا مهمتر استیشن ادرس رو داشته باشین میتونید توی دیوایس جانبی مثل PLC میتونید چیکار کنید؟ این مقادیر رو بخونید. حالا اینجا ما اومدیم چیکار کردیم؟ تو خود نرم افزار خوندیم. حالا میتونه این اطلاعات به صورت نرم افزار توی نرم افزارهای مانیتورینگ خونده بشه یا اینکه توی دیوایس جانبی مثل PLC. حالا ما میایم چیکار میکنیم؟ این ارتباط رو قطع میکنیم اینجا از نرم افزار مک تولز. این سوکتی که در واقع این مبدل 485 رو استفاده میکردیم من اینو جدا میکنم. خب حالا میایم چیکار میکنیم؟ با استفاده از برنامه‌ای که توی PLC از قبل نوشتیم و نرم افزار WPLC اومدیم مقدار یکی از کانال‌های این رو اومدیم خوندیم که کانالی که ما اینجا استفاده کردیم کانال شماره 4، بعد این مودباسی که شما اینجا می‌بینید رو میام اینجا وصل می‌کنم. ببینید پس اومدم چیکار کردم؟ مقدار دمای کانال 4 این مک T4 رو اومدم خوندم از طریق PLC. میام اینجا حالت آنلاین رو براش در نظر میگیرم. ببینید مقدار رو میخونه الان 27 و 1. اینجا اومدیم چیکار کردیم؟ گفتیم شما بیا از این ماژول در واقع ترموکوب دمای کانال 4 رو بخون و روی این پنل مودباس بیا نمایش بده که دقیقاً اون 27 و 2 اونجا شما 27 و 2 رو میتونید اینجا مشاهده بکنید. حالا من میام چیکار میکنم؟ چون ماژول ترموکوبل دیگه کانالم که کانال 4 یه مقدار اینجا فاصله میدم و دماشو میبرم بالا. شما باید افزایش دما رو اول روی PLC و به تبع اون روی این پنل باید ببینید. ببینید من دما میدم ترموکوبل رو دماش میره بالا. خب ببینید الان 150 درجه این نوع ترموکوب تا 600 درجه رو میتونه برای ما اندازه گیری کنه به راحتی. پس اومدیم کانال 4 رو خوندیم روی PLC و PLC هم اومده این پنل رو که به صورت اسلیو هستش مقدار دما رو روی این نمایش داده. حالا شما میتونید بیاین به جای یک کانال 4 تا کانال رو بخونید و بعد توی PLC دستورات مقایسه رو براش استفاده بکنید و متناسب با اون بیاین خروجی‌های مورد نیازی که حالا توی پروژه در واقع بهش نیاز هست میتونید کنترل کنید. پس جایی که شما میخواین که از ماژول ترموکوب استفاده نکنید یا سیستمی دارین که اونجا در واقع ماژول ترموکوب نداره میتونید از یه چنین ماژولی استفاده بکنید. میاد مقادیر به اصطلاح سنسورهای ترموکوبل شما رو میخونه و بعد با استفاده از نرم افزار مانیتورینگ یا نرم افزار خودش یا یه دیوایسی مثل PLC میتونید این مقادیر رو با مودباز
بیاین روی PLC ذخیره بکنید و بعد حالا میتونید شما به جای این پنل مودباس از HMI استفاده کنید. دماها رو روی مثلا یه HMI بیاین و نمایش بدید و دیگه مزیتی که در واقع این ماژول داره این هستش که چون به صورت مودباس با PLC شما ارتباط برقرار میکنه، دیگه شما نیاز به ماژول آنالوگ ندارین. دیگه نیاز نیست که PLC شما ماژول آنالوگ داشته باشه، کافیه فقط مودباس رو پشتیبانی کنه. حالا دلتا، فتک، کینکو یا هر PLC دیگه ای که در واقع مودباس رو پشتیبانی میکنه، به راحتی میتونید با قیمت اقتصادی و قیمت بسیار مناسب از این ماژول ها بیاین و استفاده کنید. الان ببینید دمای من 73 درجه 72 خورده و اونجا شما میتونید دقیقاً این دمای 72 درجه رو مشاهده کنید. پیروز باشید.